بازار تجریش یکی از جاهای دیدنی تهران هستش که هم از نظر کالا و هم از نظر صنایع دستی تنوع بسیار بالایی داره و در ضمن همه نوع قیمتی هم توش وجود داره. این بازار تو محله تاریخی تجریش و در نزدیکی امامزاده صالح قرار داره و مانند بازارهای سنتی دیگه دارای حسینیه، مسجد و سوق‌های کوچیک هستش. علاوه بر این یه میدون سرپوشیده میوه و تره‌بار نیز توی این محل فعالیت میکنه که طرفدارای خاص خودشو داره و گردشگرای داخلی و خارجی زیادی برای دیدنش میان. بازار سرپوشیده تجریش از معروفترین بازارهای قدیمی تهران هستش که حتی گردش خالی توی اونم لذت بخش هست و گردشگرای زیادی در سفر خودشون به تهران بازدید از این بازار رو توی برنامه خودشون میذارن، به طوری که برای اونا به عنوان یه خاطره خیلی خوب محسوب میشه. این بازار از یه طرف به میدون تجریش و از طرف دیگرش به میدون قدس منتهی میشه. یه بازارچه سرپوشیده میوه داره که توش انواع و اقسام میوه های فصل و خارج از فصل و میوه هایی که شاید در ایران نباشه اونجا وجود داره و با چیدمان بسیار قشنگ و رنگارنگی که میچینن بسیار بسیار هوس‌انگیز هست و تقریبا همه رو وسوسه میکنه واسه خرید این میوه ها. این بازار حد فاصل میدون قدس و میدون تجریش هست که از هر دو طرف میتونیم به این بازار ورود بشیم و برای اینکه بتونیم به این محل بیایم میتونیم از مترو، تاکسی، اتوبوس و حتی خودروی شخصی استفاده کنیم، ولی به نظر من راحت ترینش مترو هستش که اگر سوار خط تجریش کرجیزک بشیم آخرین ایستگاه که ایستگاه تجریش هست میتونیم پیاده بشیم که تقریبا عمیق ترین ایستگاه مترو تهران هم رو هست، میتونیم اونجا تجربهشو داشته باشیم. در مورد قدمت این بازار میتونم بگم تقریبا قدمت بازار رو 70 سال تخمین میزنن، ولی چیزی که کسبه قدیمی اون میگن قدمتش بالغ بر 150 سال داره. با این وجود سازه هایی مثل تکیه معروف بازار تجریش با 220 سال قدمت نشون میده که این مکان قدمتش بیش از اون چیزیه که گفته میشه. تاریخچه بازار تجریش ارتباط تنگاتنگی با نحوه رشد و توسعه این محله داره، به طوری که تو ابتدا به این شکلی نبوده و اکثرا از باغ و خونه های بزرگ و روستاها تشکیل می شده و مردم و عشایر تو فصل بهار و تابستون از آب و هوای مطبوع این منطقه استفاده می کردن. توی همین زمان کارگرایی که از مناطق دیگه برای امرار معاش توی باغ‌ها می اومدن به تدریج توی این منطقه موندگار شدن و بعد از اینکه رضا شاه دربند رو برای ییلاق خودش انتخاب کرد تجریش رونق بیشتری گرفت. با توجه به روند رو به رشد تجریش رفت و اومد کم کم به این منطقه اضافه شد و برخی از اهالی با زدن غرفه در حوالی تکه تجریش شروع به فروش میوه های خودشون کردن و به همین صورت پیش رفت تا حدود 50 سال پیش کل بازار تقریبا رو باز بود. بر همین منوال بازار در فصول سرد سال با بارش سنگین برف تعطیل میشد. در نتیجه کسبه تصمیم گرفتن که به ساخت سقف چوبی برای بازار بپردازن و پوشوندنش با و مغازه‌های خود رو با تیرای چوبی و خشت و گل و سقف شیروانی پوشوندنش. سقف‌های آهنی و یک پارچه در سال 52 جایگزین سقف‌های چوبی قدیمی شد که تا همین چند سال پیش بود که نهایتاً سازمان میراث فرهنگی و گردشگری تصمیم به بازسازی و مرمت بازار گرفت که شکل و شمایل سنتی به خودش بگیره و مغازه‌ها رو با کتیبه‌های کاشیکاری سنتی تزیین کرد و بازار به شکل امروزی به وجود اومد. توی این بازار میتونیم
جنسای متنوع و متفاوت پیدا کنیم. به قول معروف از شیر مرغ تا جون آدمیزاد توش پیدا میشه و تمام اجناسی که مایحتاج زندگی هست به راحتی توش پیدا میشه. از صنایعی که توی بازار هستن صنایع دستی هستن، مثل ترمه یزدی، خاتم و مینا، ظروف مسی اصفهان که جزو صنایع دستی معروف هستن. از دیگر مغازه‌هایی که خیلی زیاد به چشم میخوره، مغازه‌هایی هستن که ادویه فروشی هستن و حسابی شامه بیننده رو نوازش میکنه. مغازه‌های ادویه فروشی و عطاریایی که تنوع رنگ و اسمش انسان رو وادار به خرید میکنه و واقعا تصمیم گیری رو برای آدم مشکل میکنه. همچنین آجیل و خشکبار از نوع مرغوب و درجه یکش توی این بازار هست. پسته دامغان و رفسنجان، زعفران خراسان، شیرینی، گز اصفهان، مغازه‌های پارچه فروشی، لباس فروشی و کلا اینقدر این بازار رنگارنگ و جذاب هست که قدم زدن برای آدم گذشت زمان رو سریع میکنه. یکی دیگه از فروشگاه‌هایی که من زیاد توی این بازار میبینم مغازه‌های ترشیجات هستن، مخصوصا تو اون قسمت ورودی که بازارچه سبزیجات بود. این مغازه‌ها زیاد هستن و طیف مختلفی از رنگ و ترشیجات رو خودش جای دادن.